ویدئوی امروز مربوط به مشکلات مربوط به صوت و میخوایم در مورد کلیه بخش‌هایی که مربوط به صوت توی دستگاه محسوب میشن نکات کوچکی رو بگیم که بتونه توی تمرینات اولیه کمکتون بکنه. دستگاه‌ها معمولاً 3 بخش مربوط به صوت توی خودشون دارن. میتونم کپسول گوشی بالای دستگاه، بازر یا بلندگوی پایین دستگاه و میکروفونی که برای مکالمه توی دستگاهتون در نظر گرفته شده رو بهتون معرفی بکنم. این دستگاه توی حالت مکالمه صدای طرف مقابل رو به گوش شما نمیرسونه. یعنی اگر من یک تماس باهاش برقرار بکنم و هر چقدر هم صدای گوشی رو زیاد بکنم هیچ صدایی از قسمت بالای دستگاه به گوش نمیرسه. حالا من درب پشت دستگاه رو خارج میکنم. من سوکت باتری رو جدا میکنم. مرحله اول بعد از جدا کردن سوکت اتصال باتری میرم سراغ فلت هایی که مربوط به اتصال قسمت های پایین دستگاهه. توی پله بعدی میرم سراغ جدا کردن وایرهای مربوط به آنتن. وایرهای آنتن هم در واقع رابط های برقراری ارتباط مابین بخش آنتن و آنتن مخفی دستگاهن. حالا میتونم با خارج کردن مینبورد از جای خودش برم سراغ تست هایی که مربوط به بلندگوی دستگاه هستن. توی این بخش من کپسول مربوط به گوشی رو توی این قسمت بالا دارم. حالا از جمله مشکلات متداولی که میتونه برای این بلندگو یا این کپسول گوشی به وجود بیاد قطع شدن یا ضعیف شدن صدای مربوط به اونه که ما باید بتونیم اون رو بررسی بکنیم. کپسول‌های گوشی از 3 بخش اصلی تشکیل شدن که بهشون صفحه ممبران، سیمپیچ و مگنت یا آهنربا گفته میشه. این 3 بخش در کنار هم فعالیت میکنن تا بتونیم صدای مورد نیاز رو از بلندگومون دریافت بکنیم. اگر بخوایم این قطعه رو تست بکنیم بین 3 بخش اصلی که داره فقط میتونیم سیمپیچ رو مورد بررسی قرار بدیم، چون تنها قطعه‌ای که با جریان بار الکتریکی اینجا کار میکنه همون سیمپیچیه که داخل این قطعه قرار گرفته. برای اینکه بتونیم این قطعه رو تست سلامت انجام بدیم بابتش باید اوهمش رو اندازه بگیریم و این اوهم باید توی بازه‌ای بین 4 تا 39 اوهم قرار بگیره. پس از پراپای مولتیمترم کمک میگیرم و با استفاده از اندازه‌گیری اوهم بین 2 پایه میام اتصال رو برقرار میکنم و اوهم قطعه رو اندازه‌گیری میکنم. همونطوری که میبینید بین 2 پایه قطعه اوهمی وجود نداره و من دارم اینجا عدد مقاومت بی‌نهایت رو میبینم، عدد 1 رو میبینم و این به نشونه اینه که سیمپیچ بلندگوی من کار نمیکنه. حالا ما برای درست کردن این دستگاه یا این مشکل باید بریم سراغ تعویض این بلندگو یا کپسول گوشی که توی این قسمت قرار گرفته. برای تعویض کردن و جدا کردنش هم باید از یه پنس استفاده بکنید و قطعه رو از قسمت پایین آروم رو به بالا حرکت بدید تا چسب زیر اون خارج بشه. بعد از خارج شدن چسب زیر بلندگو شما میتونید کپسول گوشیتون رو از روی کار یا فریمتون جدا بکنید. قطعه جایگزین رو خواهم آورد. تست بلندگو و کپسول گوشی هر دو به یه شکل انجام میشه. تنها تفاوتی که براش ذکر کردیم مقدار اوهمیه که باید تو سیمپیچ این قطعه و این قطعه برقرار بشه. خب برای اینکه یک بلندگو رو سالم در نظر بگیریم اوهمش باید توی بازه 7 تا 14 اوهم باشه. برای تست قطعه من اون رو به سمت دوربین برمیگردونم تا شما بتونید دید بهتری داشته باشید. تو مرحله بعدی از 2 پراپ مولتیمترم استفاده میکنم، اتصال توی پایه ها به وجود میارم و مقدار اوهم 2 پایه رو اندازه گیری میکنم. همونطور که میبینید مقدار اوهمش 7 اوهم رو نشون میده. بلندگوی دستگاه که خارج بشه شما صفحه توری اون رو میبینید و صفحه توری که روی قاب دستگاه هم قرار گرفته. در صورتی که روی این صفحه توری بیش از حد رسوب جمع بشه شما صدای خروجی بلندگوتون چه توی قسمت پایینی و چه توی قسمت بالایی با افت همراه میشه. حالا راه حلش چیه؟
راه حلش توی بعضی از موارد سرویس کردن گرد و خاک‌هاییه که توی این قسمت قرار گرفته و مقدارش خیلی زیاد شده. توی بعضی از موارد هم تعویض کردن توری‌هاییه که توی این قسمت‌ها وجود داره. قسمت پایینی من میکروفون این دستگاه رو دارم. میکروفون این دستگاه از نوع دیجیتاله و توی این قسمت از بورد لحیم شده و پایه‌های اون ثابته. برای اینکه بتونم این میکروفون رو تست و یا اون رو بررسی بکنم باید اون رو خارج کنم و یک جایگزین براش داشته باشم. قبل از اینکه بخوایم بابت تعویض کاری انجام بدیم من مجدد یک بار دیگه بلندگوی دستگاهم رو تست میکنم. خب همونطور که میبینید اهم قطعه من بی‌نهایته و اون بازه درست که بین 7 تا 14 اهم بود رو نشون نمیده. خب توی این مرحله میریم سراغ تعویض بلندگوی دستگاهمون. ما یه جایگزین براش در نظر گرفتیم تا بتونیم اون رو سر جای خودش نصب بکنیم. اسپیکر آسیب دیده رو کنار گذاشتیم و اسپیکر رو جایگزین کردیم. توی مرحله بعدی میریم سراغ اینکه مینبورد و متعلقات مربوط به مینبورد رو سر جاش برگردیم تا بتونیم دستگاهمون رو تست بکنیم.